در این ویدیو قرار است که در مورد بیت کوین صحبت بکنیم و دو دانه آلت کوینی که برای شما بیشترین فایده را خواهد بده در این سال 2025 معرفی میکنیم. و روند بیت کوین را بررسی میکنیم آیا روند واقعا نزولی شده یا اینکه ما میتونیم صعودی شویم. بلک راک 29.5 میلیون دلار خریده. شاید این روند صعودی ما را تایید بکنه و بگه که بله روند بالا میره. That the United States will be the crypto capital of the planet and the Bitcoin superpower of the world. مارکت برای ساخته نشده که مردم عام پولدار بسازن. مردم عام همیشه وقت ضرر میکنن داخل مارکت. مارکت به کسای ساخته شده که صبر دارن، یاد میگیرن. آیا میتونیم که زیادتر از این بالا بریم؟ آیا هم مثل سال 2021 بازار نزولی خواهد شد؟ سلام دوست عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. اما قسمی که میبینین بیت کوین باز دوباره روندش صعودی شده. تا این فریم 4 ساعته اگر ما شما ببینیم روند بیت کوین در کف کانال رسیده بود و از کف کانال شروع کرد به بالا رفتن. و این نقشه را که میبینین نقشه در تحلیل قبلی بیت کوین ما گذاشته بودم. اگر شما ویدیو رو تعقیب میکنین، اگر تعقیب نمیکنین هیچ مشکلی نیست، فقط پول میبازین داخل مارکت. و اگر میخواین تعقیب بکنین حتما ما را سابسکرایب داشته باشین، زنگوله را فشار بدین تا اینکه همیشه وقت ویدیو رو در سر وقت ببینین. ما در روند نزولی قرار داریم. حالا بریم ببینیم که میتونیم ما روند پس صعودی شه تا قیمت های پس 100,000 بریم بیت کوین برسه و کدام آلت کوین ها را بالایش بریم و فوکس بکنیم و کدام آلت کوین ها به نظر ما یک آلت کوین خوب به نظر میرسه. حالا اگر بریم ببینیم اول از سر ETF شروع بکنیم که در مورد ETF شروع میکنیم. چقدر بلک راک، فیدلیتی و دیگرها از بیت کوین خریداری کردن در چند روز گذشته، ایتریوم چگونه بوده وضعیتش و همچنین دانه‌هایی که داخل مارکت هست و چقدر دانه‌ها فعلا وجود داره داخل صرافی‌های ارز دیجیتال، امروز در مورد بحث قرار میدیم. و فعلا تمام مارکت که ارز دیجیتال که میبینید سبز است و بلندترین های خود دیده. آیا میتونیم که زیادتر از این بالا بریم؟ آیا هم مثل سال 2021 بازار نزولی خواهد شد و ما قیمت های پوینتر از ارز دیجیتال خواهد دیدیم؟ و ما قسمی که میبینین شاخص ترس و طمع از اینجا در مورد صحبت میکنم، حتما همراهتون و ببینیم که بازار به کدام طرف روان خواهد شد. حتما همراه ما باشین. و این شاخص ترس و طمع برای شما این نشان میده که شما میتونید بفهمید مردم کجا ترس خوردن و مردم کجا طمع کردن. زمانی که مردم عام طمع میکنن یا میخواین زیادتر پول پیدا بکنن، بزرگای بازار میفهمن و اونا کار میکنن که اینا ضرر بکنن. و اما قسمی که شما میفهمید 95% از تمام مردم داخل تریدینگ ضرر میکنن. چرا ضرر میکنن؟ به خاطر که نمیفهمن چی باید بکنن. نمیفهمن در موقعی که مردم ترسیده بخرن و در موقعی که مردم اکستریم گرید است یا بیشترین طمع میکنه اینجا بفروشن و نمیفهمن چگونه از استفاده بکنن. امروز در مورد این صحبت میکنیم. یکی از بهترین شاخص هایی که شما میتونید داخل کریپتو پیدا بکنین ترس و طمع میباشه. ترس زمانی به وجود میاد که افراد میترسن و فکر میکنن قیمت بیت کوین نابود میشه و میره به طرف پایین و دیگه کسی نیست که بیت کوین بخره و دولت هم که چند خبر بد برای ساختن قیمت پایین رفت، همه ترسیدن. بهترین زمان سرمایه گذاری زمان است که مردم عام میترسه و از این شاخص تو میتونی را پیدا بکنی. بهترین زمان به خاطر سرمایه گذاری زمان است که مردم ترس در دلشان است و مردم زمانی که طمع میکنن بهترین زمان به خاطر فروش میباشه. حالا اگر چارت نگاه بکنیم اینجا منطقه طمع مردم بوده سال 2024 3/12 قیمت بیت کوین 72,000 بوده. 72,000 دلار آمریکایی. مردم طمع میکنن ولی قیمت میره رو به پایین. کجا مردم ترسیده؟ آخرین ترس کجا بوده؟ قیمت بیت کوین 53,000 بوده، یعنی که قیمت در 72,000 اصلاح داشته و در 53,000 رسیده و اینجا زمان بوده که همه مردم ترسیدن و به زور سودا کردن. این شاخص چگونه پیدا میشه؟ اینا با صرافی‌های ارز دیجیتال API دارن یا بخشی از اونها رو میفهمن که مردم وقت خبر بد میاد یا بازار یک بار فروش میشه، مردم عام شروع میکنن به فروختن در ضرر. کسایی که ضرر کم، ضرر زیاد یا کسی که سر به سر خارج میشن. چرا؟ به خاطری که میترسن. و این چارت امور نشان میده برای شما. وقتی بازار در طمع شدید قرار میگیره قیمت پایین میاد، در ترس قرار میگیره قیمت بالا میره. حالا نه یک روز ولی بالا میره. اینجا مثلا قیمت بوده 56,000، اینجا قیمت بوده 58,000، اینجا قیمت بوده 53,000. اینجا مکمل مردم در ترس بوده، به ترس از اینکه بیت کوین پس به طرف 40,000 و 50,000 میره، طرف 40,000 و 30,000 و 10,000 میره، ولی بیت کوین بالا رفت. اینجا ترس اینجا طمع شدید بوده، طمع 88% که خیلی زیاد است و قیمت بیت کوین 98,000 دلار آمریکایی بوده. طمع جریان پیدا میکنه، قیمت میره 6,000 دلار آمریکایی میشه و قیمت هی پایین میاد و اینجا مردم آساستا شروع میکنن به ترسیدن. و هر قدر این نمادی که اینجا میبینین اگر هر قدر به طرف چپ بره مردم زیاد ترسیده و هر قدر طرف راست بره مردم زیادتر باورمند به ارزهای دیجیتال است. و هر زمانی که مردم زیاد باورمند شد شما باید بفروشین. و یک از چارتایی است که به شما بسیار کمک میکنه که ترید خوب انجام بدین بلند مدت.
حالا تاریخ 13 جنوری بلک راک 29 میلیون دلار بیت کوین باز دوباره خریده. یعنی نشان میده که بازار باز دوباره میتونه بالا بره، چون بلک راک شروع کرده به خریدن و در پالویش فیدلیتی 113 میلیون سودا کرده. دیگه هیچ کدوم از اون نخرید. 89 میلیون هم گریسکیل سودا کرده و که توتال از 284 میلیون دلار ETF سودا کرده، ولی یک فقط بلک راک 29.5 میلیون دلار خریده. شاید روند سودی ما را تایید بکنه و بگه که بله روند بالا میره. حالا بریم ایتریوم ببینیم که ایتریوم در چی وضعیت است. ایتریوم بلک راک دیروز 12.9 میلیون دلار ایتریوم خریده که در مقابل از بیت کوین 29 میلیون خریده. یعنی حتی از نصف زیادتر ایتریوم خریده تا بیت کوین، ولی خریده. دیگرها فروخته ولی ای فقط خریده. حالا بلک راک شما میفهمین بزرگترینشان است، یعنی بزرگترین ETF را داخل خود داره و پر سرمایه‌دارترین اینستیتوشن یا شرکت در امریکا است که تو دولت امریکا را قرض میده و یک وقتی میخره به نظر من منطقی نیست که بفروشی و میبینید اصلا ایتریوم فروشی نداره. و اینجا اگه که دانه‌های بیت کوین داخل مارکت اگه ببینین روز به روز از سال 2024 18 جنوری که یک سال قبل است بیت کوین هی کم شده میره، هی کم شده. در اینجا اگر شما ببینین داخل صرافی ارزهای دیجیتال 2.72 میلیون دانه بیت کوین بوده و همونطور هی پایین میاد و قیمت بالا میره. هر قدر تقاضا زیاد شوه، چون تقاضا قیمت نشون میده و مردم خریده، و هر قدر عرضه زیاد شوه اما قدر قیمت پایین میاد. ولی اینجا میبینین که عرضه کم شده رئیسه، تقاضا زیاد شده رئیسه. یعنی دانه ها کم میشه. دانه ها کم میشه به این معنی است که عرضه کم میشه و مردم پولای خود کشیده رئیسن. و اینجا اگر ببینین پیک زیر اگه ببینین که پیک شان بود 2.72 میلیون دانه بیت کوین بود و فعلا داخل بازارهای مالی 2.20 میلیون دانه بیت کوین است. یعنی کمش داخل بازارهای مالی فعلا وجود داره، داخل صرافی ها البته. دیگه تمامش داخل لیجرها، داخل هارد والت ها است و بهترین جای به خاطر نگهداری صرافی ها نیست. لیجر لینکش در پایین است، میتونید برید ثبت نام بکنین به خاطر نگهداری ارزهای دیجیتال بلند مدتتان. و اگر شما از بایننس استفاده میکنین یا از صرافی‌های دیگه، من ترجیح میدم که از بایننس استفاده کنم، امن‌تر است، سکیوریتی بلندتر داره و حجم معاملاتی بلندتر داره. لینک صرافی بایننس هم در پایین است که میتونید برید ثبت نام بکنین اگر تا بالا ثبت نام نکردین و 30% تخفیف برای کسایی میده که از این لینک استفاده بکنین. یعنی که شما در اخیر سال اگه حساب بکنین بسیار پول شما کمیشن میتین و کمیشن شما یک قسمی کمتر میشه، یعنی کمتر از مردم عام شما کمیشن میتین، چون ما پارتنر با بایننس هستیم. خب بریم به طرف چارت. این رسمایی را که میبینین ما قبل در ویدیوهای قبلی خودم کشیدم و دستش هم نمیزنم تا زمانی که اینا از بین نروه. اینجا مناطق هست که کف کانال نزولی قرار داریم. کانال نزولی که در تایم فریم روزانه ساخته شده در کفش قرار داریم. حالا بیت کوین میتونه باز دوباره به قیمت‌های 88000 ببینه که برای ما کاملا عادی است. میتونه بیت کوین گپ اس ام ای که اینجا برای خود ساخته را بیا دوباره پر بکنه. امکان داره، نمیگم امکان نداره، ولی همچنان امکان از این میره که قیمت بیاد بالا تا 100-120 هزار دلار آمریکایی قیمت خود برسانه. بعدش بازار به کرکشن بده و یک افت 20 یا 30% در یک روز نشان میده برای ما که کلگی را جمع بکنه پولایش و کلگی در طرز شدید بره. و اینجا به نظر من چیزی گفته نمیتونم، ولی نظر من سعودی است در مورد بیت کوین که بیت کوین بتونه اینجا کانال به بالا مایده بکنه به خاطر که ترامپ میاد و ترامپ که از هوادارهای بیت کوین است. و اگری که کدام مشکل پیش بیاد در اخبار یا ترامپ کدام از وعده‌ای کرده بود انجام نده یا کدام مشکل دیگه برای کریپتو و بیت کوین پیش بیاد، میتونیم که بسیار ساده قیمت‌های 78000 77000 و یک گپ معاملاتی را پر بسازیم و بعدش میتونه که روند دوباره سعودی شود. و انتظار دارم که در کفا بخرم و در سقف اینجا سودا کنم. مثلا قیمت‌های 1,03,000 1,02,000 به این محدوده ها ما ارزهای دیجیتال خودم مثلا یک کم سیف سود بکنم در این مناطق که باز دوباره اگه بازار ریزش میکنن تا قیمت 86000 یا 88000 میرسه، من اینجا پول داشته باشم و باز دوباره برم بخرمش. تا این فریم 4 ساعته اگر ما نگاه بکنیم روند به اون شکل پیش میره، به شکلی که دوست داره همیشه وقت. البته تو نمیتونی مارکت بوی که به سمت برو که ما 2000 مرا پول دار بساز. مارکت برای ساخته نشده که مردم عام پول دار بسازه. مردم عام همیشه وقت ضرر میکنن داخل مارکت به کسای ساخته شده که صبر دارن، یاد میگیرن و ریسک میکنن. حالا اگه اینجا ببینیم تا این فریم 4 ساعته روند پولش هست، میتونه که مثلا اینجا کم بازی بکنه و قیمت ببره تا قیمت 101,000 و 101,000 یا 102,000 به این مناطق بدونه که بازار یک واکنش دیگه نشان بده و قیمت پس دوباره پایین بیاد اگر خبرهای بد برش بیاد. اگر خبرهای خوب بیاد، مثلا ترامپ بالای قدرت شیشت که چند روز پیش اعلام کرده بود لایه پلیسی که در مورد کریپتو داران امضا میکنه در روزهای اول، میتونه اگر خوب باشه قیمت
بره بالا و قیمت های 1,80,000 و ایتیچ جدید ببینیم بالاتر از 1,10,000 دلار آمریکایی شود هر دانه بیت کوین. ولی در صورت است که خبرها خیلی خوب برش بیاید و آمریکا از پیشش بسیار زیاد حمایت بکنه و همچنان اگر نبیاید میتونیم که امیر روند نزولی که اینجا برای خود سقف و کف میسازه را برش تکیه بکنیم تا زمانی که بازار یا با پایین ما را بشکنن یا رو با بالا. اگر رو با بالا بشکنن ما شروع میکنیم مثلا باز دوباره لانگ گرفتن و روندش چون روندش سعودی شده تا کجا میتونه که رشد بکنه تا قیمت های گفتم 130,000 یا 120,000 بالاتر از 120,000 اینجا اگر بگیریم اینجا میتونه که بازار رشد بکنه و اینجا میتونه یک جای برای فروش منطقی در سال 2025 هم برای ما باشه که آخرین روندهای سال 2025 شاید ما ببینیم و از همون خاطر طمع نکنید این قیمت ها اگر بیت کوین رسید اساس تا شروع بکنید به خالی کردن و اساس تا فایده‌ای که قدر سال گرفتین طبیعی است که باید از اون استفاده بکنید. و همچنین اگر بیایم برای شما ارزهای دیگه را بگویم اولا بیایم خود ایتریوم براتون یک بار ببینم. ایتریوم که همون قسمی که میبینید در منطقه تقاضای خود رسیده بود یا خط سیاه را میبینید در ویدیوهای بعدی قبلی براتون گفته بودم که جای منطقه تقاضا است. اگر ویدیوهای من دیده باشین متوجه میشین که بله من اینجا گفتم با اسپین بار اینجا یک تاییدی انگولف قیمت بالا برده و بازار میتونه اینجا یک کف و سقف برای خود بسازه. سقف 3400 باشه و کف هم برش 3000 دلار آمریکایی یا پایین تر از 3000 قیمت 2950 20 اینا باشه قیمت بتونه بالا بره و اگر زمانی که بیت کوین بالا میره قیمت ایتریوم میتونه همچنان قیمتش رو بالا بره و بالاتر از قیمت های 4000 ببینیم و مناطق 4200 یک دونه ایتریوم ببینیم و ارزی که من بالایش پیشنهاد دارم که بخرم برای خود و ارز اپتوس است. در می افته که داشت من تقریبا اینجا یک بار خالی کردم و اینجا بود که من ارز دیجیتال اپتوس خود سودا کردم به خاطر که روند وقتی دیدم فهمیدم که میتونه روند اصلاح بکنه و اینجا یک سیو سود یک بار دوبار انجام دادم و اینجا مناطق شدید خرید برای خود اپتوس است که میتونه قیمت بالا ببره در صورتی که برای ما یک تاییدی اینجا بده و قیمت بتونه طرف بالا ببره. تاییدی مثلا فعلا تاییدی است و میتونه در پول بک ها میتونه مثلا ما دوباره خرید بکنیم. این دیروز اینجا خرید زدیم فقط دمی کندلا چون منطقه تقاضای ما بود. فعلا داخل ازی در سود هستیم تقریبا 8% در سود هستم ما و نه تنها ما بچهای وی آی پی کسایی که پیش ما درس‌های خصوصی میخوانم من اونجا گفته بودم که مثلا گفته بودم کسایی که واچ لیست کردن بخرن چون ما اینجا هم خریده بودیم از این منطقهش در نقص هستیم ولی اینجاش در فایده هستیم و حجم زیادتر من اینجا وارد کردم به خاطر که میفهمیدم منطقه خوب است و اگر برش آیندهش پیش بینی بکنیم و روندش سودی باشه میتونه 70% برای ما سود بده با قیمت‌های 15 دلار منطقی برای خروجش باشه یا قیمت‌های 14 دلار برای منطقه خروجش باشه. یعنی که دو برابر 100% فایده را از پیش بگیریم قیمت‌های می باشه مانند 17 دلار و 18 دلار که برش به نظر ما غیر ممکن نیست میتونه که روندش سودی شه و این قیمت‌ها را ببینیم. و همچنین ارز ARB است. ارز ARB یکی از بهترین ارزها است آربیتروم و یکی از پایدارترین ارزهای دیجیتال می باشه که شما میتونید برای سرمایه‌گذاری بکنید البته با ریسکی که خودتون میخواین بکنین. اینجا مناطق تقاضا است. هر زمان قیمت به قیمت 0.67 و 66 و 65 برسم ما فقط یک پله خرید میکنم نه که کل پول خود وارد کنم که اساس خرید میکنم. همچنان اپتوس گفتم و ARB دو ارزی که میتونم بالایش سرمایه گذاری شروع بکنم و از یا بخرم. هر زمانی که افت میکنه در این مناطق برای ما در تایم فریم 4 ساعت مثلا یک تاییدی اینجا میتونم مثلا اینجا میتونم وارد شم تا اینجا 3% فایده بود و مثل قبلی شکر بتونم مثلا یک روند به این شکل برای خود بسازه. مثلا میتونیم بگویم که 30% برای ما فایده بود. 30% نه تا برای ما مثلا اگر از این جا بخرم میارزه تا به قیمت 14% برای ما فایده را بده بس از برای یک ترید اسپات. و کسایی که میخواین هولد بکنن تا منتظر قیمت‌های بعدیش باشن. قیمت‌های مانند 2 دلار که 200% میتونه که رشد بکنه. این قیمت‌ها میتونین که شما بفروشینش اگر شما هولد میکنین و بالاش باور دارین. اینجا سالهای گذشته جایی بود که ما ترید میکردم مناطق خریدش بود یادش بخیر اینجا خریده بودیم و تقریبا 180% فایده را از پیش گرفته و برآمده بودیم و اینجا باز دوباره به مو قسم یک شرایط آمده و میتونه که قیمتش از اینجا بالا بره تقریبا 100 یا 200% فایده را برام بده از بازارش برایم. و این ویدیو بود ویدیو امروز. خدا کنه که فهمیده باشین و خدا کنه که تمام ریسکی که اینجا میکنین برای شما بابتش پاداشش یا فایدهش برای شما پول باشه و زندگیتون بهتر شه. شاد و خرم و سرحال باشین. میبینمتون در ویدیوهای بعدی. منتظر ویدیوهای بعدی باشید.